مطمئنم تو خونه اکثر شما جوش شیرین پیدا میشه. تو این ویدیو میخوام بهتون آموزش بدم چجوری با جوش شیرین یه بافت شنی خوشگل به رنگاتون بدید و کلی تابلوهای برجسته درست کنید. بریم با هم ببینیم. برای این تکنیک به همون وسایل نقاشی نیاز داریم. من از رنگ اکریلیک برند کادنس میخوام استفاده کنم. شما از هر برندی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. نیاز داریم به آب چون حلال رنگ اکریلیک آبه. و مهمترین آیتم برای این تکنیک جوش شیرینه. شما نمیتونید از شکر و نمک به جای جوش شیرین استفاده کنید چون که فقط شبیه هم هستن. چون نمک و شکر در تماس با آب یا رنگ تغییر حالت میدن و آب میشن. پس از مواد خونگی دیگه جایگزین نکنید. نیاز داریم به قلمو، کاردک یا هر ابزار دیگه‌ای که برای طرحتون بهش احتیاج دارید. شما میتونید با توجه به طرحتون و با توجه به بافتی که میخواین ایجاد کنید ابزارهای مختلفی رو استفاده کنید. خب بریم برای درست کردن رنگ. من اول رنگی که میخوام رو با اکریلیک درست میکنم. مقداری زرد و نارنجی رو با سفید مخلوط میکنم. خوب به بافتش نگاه کنید. کاملا صاف و یک دسته. حالا بهش مقداری جوش شیرین اضافه میکنم و خوب مخلوط میکنم. اگه دیدید خیلی غلیظ شده میتونید بهش یکم آب اضافه کنید. حالا به بافتش توجه کنید. کاملا بافت شنی پیدا کرد و یکم حالت خمیری داره. تو این مرحله میتونید روی سطح بوم، چوب، مقوای کلفت یا هر جسمی که ضخامت خوبی داره ازش استفاده کنید. من روی سطح بوم براتون تست میکنم که بافتشو ببینید، ولی کار اصلی که میخوام خودم انجام بدم روی بافت دیگه‌ایه که حالت چوب پنبه‌ای داره. حاشیه قابمو با چسب کاغذی میپوشونم تا رنگی نشه. به رنگ سفید یه مقدار خیلی کم زرد اضافه میکنم و مخلوط میکنم. بافتش که کاملا صاف و یک دست شد، حالا بهش جوش شیرین رو اضافه میکنم. وقتی به اون بافت و غلظتی که میخوام رسیدم، یه مقدار ازش رو بر میدارم، روی کارم میزنم و پخش میکنم. همونطور که میبینید بافتش کاملا شنی شده. شما تو این مرحله میتونید با ابزارهای مختلف حتی بافتهای دیگه‌ای هم روی کارتون ایجاد کنید. حتما اجازه بدید زمینه کارتون کاملا خوش بشه، بعد طرحتون رو روش بکشید. برای این تکنیک بهتر از طرح‌هایی استفاده کنید که جزئیات کمی دارن، یه جورایی بزرگ هستن، چون ایجاد طرح‌های کوچیک و ظریف یه جورایی نشدنی و سخته. من میخوام برگ‌های درخت موز رو بکشم. برای همین به رنگ سبزم یه مقدار خیلی کم مشکی و یه مقدار خیلی کم سفید اضافه میکنم و خوب مخلوط میکنم. وقتی کاملا رنگم یک دست شد بهش جوش شیرین رو اضافه میکنم. بعد با پشت کاردک یه مقدار برمیدارم. اینکه به چه شکل و مقداری مواد رو قرار بدید کاملا به سلیقه و طرحتون بستگی داره. من با پشت کاردک فشار میدم که حالت فرو رفتگی برگ رو ایجاد کنم. چند تا نکته مهم بهتون در مورد این تکنیک میگم. اول اجزایی که دورتر هستن رو بکشید. مثلا من الان اول برگ‌های عقبی رو میکشم، بعد برگ‌های جلوتر و به ترتیب از دور به نزدیک میکشم. دوم اینکه فقط پایه و بیس طرحتون رو اول بکشید، بعد تو مراحل بعد سایه و جزئیات رو بهش اضافه کنید. سوم اینکه رنگ زیادی درست نکنید که خوش بشه و نتونید به راحتی شکل بدید و مجبور بشید آب اضافه کنید و اون حالت شنیش رو از دست بده.
حالا رنگم رو روشن‌تر میکنم، برگ بعدی رو میکشم. چون این برگ جلوتر قرار گرفته، نور بیشتری بهش خورده، پس روشن‌تره. توی این تکنیک ابزار مهم و کاربردی برای شما همین فرم و شکل از کاردکه. کاردک من پلاستیکیه، شما اگه فلزیشو میتونید تهیه کنید بهتره. با کمک کاردک خط وسط برگ رو ایجاد میکنم. برای ایجاد سایه روشن روی کارتون از دو روش میتونید کمک بگیرید. یکی این که تا کارتون خوش نشده با ترکیب رنگ چند درجه روشن‌تر و جوش شیرین رنگ روشن درست کنید و با کمک کاردک روی کارتون نور ایجاد کنید. و برعکسش با ترکیب رنگ چند درجه تیره و جوش شیرین رنگ تیره درست کنید و با کمک کاردک روی کارتون سایه ایجاد کنید. همونطور که میبینید من این روش رو دارم بهتون نشون میدم، ولی خودم میخوام از راه دوم استفاده کنم. اینطوریه که اول بیس کارم رو درست میکنم، در آخر با رنگ های تیره و روشن بدون استفاده از جوش شیرین روی کارم سایه روشن ایجاد میکنم که جلوتر تو مراحل آخریه کار بهتون اون روش رو کامل توضیح میدم. اگه میخواین روی کارتون بافت ایجاد کنید، هر تیکه از طرحتون رو که میکشید تا خوش نشده بهش بافتی که میخواین رو بدین. من با کمک یک قلموی باد بزنیم میخوام شیارهای خیلی نازک روی برگم ایجاد کنم. حالا رنگم رو روشن‌تر میکنم، برگ بعدی رو میکشم. چون این برگ جلوتر قرار گرفته، نور بیشتری بهش خورده، پس روشن‌تره. تو کشیدن مرز بین دوتا برگ دقت کنید تا مشخص بشه کدوم برگ جلوتر هست و کدوم برگ عقب‌تره. هر چند باری که این کار رو انجام میدم یه مقدار رنگ و خمیر روی قلمو میاد و باعث میشه نتونم اون بافتی که میخوام رو ایجاد کنم. پس قلمو رو کاملا تمیز و خشک میکنم و دوباره به کارم ادامه میدم.
چون این برگ هم ردیف برگ قبلیه با همون رنگ میکشم تا نشون بده این دوتا کنار همن، به یک اندازه بهشون نور خورده و رنگشون یکیه. خب برگ کناری که نور کمتری بهش خورده با رنگ تیره تر میکشم. هر جا از کار میخواین که لبه های تیزی داشته باشید، سر کاردک رو به همون سمت ببرید. اینجا میخوام برگ رو یه حالتی نشون بدم که تا خورده و روش یه مقدار رنگ تیره قرار میدم. کارم کاملا خوش شده. الان با رنگ اکریلیک بدون استفاده از جوش شیرین میخوام روی کارم سایه روشن ایجاد کنم. چون خود کار بافت داره، کافی قلمو رو بدون اینکه خیلی فشار بدم روی کارم بزنم تا شیارها و بافتا دیده بشه. این کار رو با رنگ روشن انجام میدم چون این برگ جلوتر قرار گرفته و نور بیشتری بهش خورده. همونطور که میبینید بافت کار تازه داره خودشو نشون میده. سعی کنید مرحله سایه روشن رو حذف نکنید. این تکنیک به خاطر نداشتن ظرافت و بزرگ بودن بافتش نیاز به اضافه کردن جزئیات داره. در واقع ما با کمک جوش شیرین بافت رو ایجاد میکنیم، با کمک سایه روشن بهتر بافت رو نشون میدیم. این برگ چون جلو قرار گرفته خب روشن‌تر از برگای پشتیه، حسابی بهش نور خورده، ولی بعضی از قسمت‌های این برگ مثل جاهایی که برخورد کرده با برگ‌های کناری یا قسمت‌های پایینیش نور کمتری بهش خورده، باید تیره تر بشه. رنگ تیره رو اول قرار میدم، بعد با کمک آب محوش میکنم. برای برگ کناری چون نور کمتری بهش خورده از سایه های تیره تری استفاده میکنم. فقط بعضی از قسمت‌های بالایی یکم نور بهش خورده با رنگ یکم روشن‌تر، نه رنگ سفید.
فقط چند درجه روشن‌تر یه مقداری اون حالت نور رو روش ایجاد میکنم. برگی که تا خورده بود رو با سایه روشن نشون میدم. قسمت فرو رفتگی که تاریک شده نور کمی بهش خورده رو کامل تیره میکنم تا شکل فرو رفته و تا خوردهش رو نشون بده و قسمت برجسته که بهش نور خورده رو روشن میکنم. در واقع با کمک رنگ تیره و روشن شکل برگا مشخص میشه. این برگ چون عقب‌تر قرار گرفته لابلای برگ‌های دیگه است و نوری بهش نخورده کاملا تیره شده. با همین روش تمام کارم رو رنگ‌آمیزی می‌کنم. نقاط اتصال برگ ها رو کاملا تیره می کنم. با قلموی پهن‌تر خیلی کم رنگ قهوه‌ای برداشتم و روی زمینه کارم سایه روشن ایجاد میکنم. دقت کنید خیلی کم تو رنگ قهوه‌ای زدم. اول روی دستمال کشیدم که رنگ اضافهش بره، بعد روی کارم کشیدم که فقط بافت زمینه یه مقدار مشخص بشه، پس رنگ زیادی بر نداشتم. برای این قسمت میتونید از واکس اسپرسو یا واکس مشکی هم استفاده کنید. کارم تموم شد، حالا چسب‌های حاشیه کارم رو باز میکنم. اینم از نتیجه تابلوی من. خودم خیلی دوستش دارم. کاملا برجسته شد و بافتش معلومه. شما هم نظرتون رو برام کامنت بذارید. اگه آموزش براتون مفید بوده لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید.